بعضی اوقات در شب خوابی میبینم. تصور میکنم که در میان خانه های خالی و در قلمرو ناشناس هستم. پرنده بزرگ را در آسمان میبینم. آنچنان بزرگ که شبیه یک طیاره به نظر میرسد. پرنده از هوا میگذرد و از دهانش چیزی به زمین میاندازد که مانند موشک به زمین میخورد، اما نه، موشک نیست. یک دندان غول‌پیکر است که به زمین میخ شده است. روز میرسد و روشنایی مرا بیدار میکند. دندان شیریم در دهان تکان میخورد و یاد حرف پدرم میافتم که میگوید به زودی باید بزرگ شوم و به مجرد افتادن تمام دندانهایم من یک زن میشوم. بنابراین میخواهم دندانهایم در دهانم بماند. فامیل من بیش از 30 نسل است که با ساخت دندان امرار حیات می کند. پدر بزرگم همیشه می گفت تا زمانی که در کشور ما جنگ باشد ما درآمد خواهیم داشت، اما برای مدت تعداد مشتری ها کمتر شد و همچنان تعداد دندان هایی که نیاز به درمان داشتند. پدرم میگوید که حالا مردم ترجیح میدهند صورتشان را کج نگه دارند، چون وقت گرسنگی همه جا را فرا گرفته باشد بودن دندان در دهان اهمیتی ندارد. من به دندانهایی که کنار هم روی میز برای فروش گذاشته شده اند نگاه میکنم و دیدن آنها به فکر دندان لغزان خودم میافتم و به فکر پدرم میافتم که بی‌صبرانه منتظر افتادنشان است. پدرم میگوید دندانهایت را نگه می‌داریم و آنها منبع درآمد برای ما خواهد شد. شاید آنها را به تاجر دندان بفروشیم، اما من نمیخواهم آنها را بفروشم. بعضی اوقات پدرم را میبینم که چگونه با استفاده از کمپوزیت قالب دهان یک شخص را میسازد. او توضیح میدهد که این روزها دهانها در افغانستان کوچک و کوچکتر میشوند چون کمتر و کمتر فعالیت میکنند و روزی به کلی شاید غیب شوند. و من جمعی از مردم را تصور میکنم که مردان، زنان و اطفال در حال گشت و گذار هستند، اما بدون هیچ دهانی بر صورتشان. سپس بیرون به خیابان می روم و به شهر نگاهی می اندازم. به همه دندانهایی که مردم زودتر یا دیرتر از دست خواهند داد. همسنفانم فکر می کنم دندانهای آنها قبلا افتاده است و به من لبخند می زنند.
به دهانشان نگاه می کنم و سکوت عجیب را می شنوم که بویی از آینده در آن نیست. به یاد زمان می افتم که پدرم گفت وقتی دیگر دندان شیری نداشته باشم باید برویم و چادری بخریم تا صورتم را بپوشاند. اما من هیچ چیز را نمی بینم، حتی صورت خودم را. چشمانم را می بندم و دوباره به دندانم فکر می کنم. به پدرم فکر می کنم که می خواهد آنها را در مزاری پرورش دهد تا برگ‌های طلایی از آن حاصل گیرد. دندان همه جا عوض ستاره ها. فردا سال روز تولد من است. همه چیز تاریک است. نمی توانم هیچ چیز را ببینم. و دندانهایی که می لغزیدند دیگر نیستند. سپس شاهبرکی را می بینم که روی بالش نشسته و یکی از دندانهایم را به آسمان بلند می کند. در زمان بیدار می شوم و من نیز پرواز می کنم. از آن بالا به شهر نگاه می کنم و شهر زیر ابرها پنهان می شود، اما آنها ابر نیست. شیری است که از دهان من جوری شده و همه را غرق ساخته. و در حالی که به اقیانوس درخشان نگاه می کنم درک می کنم، می فهمم که من بزرگم، خیلی بزرگم و دیگر هیچ کسی نمی تواند به سراغم بیاید.